رسم راهی شریعت نکرده ام تحقیق، زیر رسم راهی شریعت نکرده ام تحقیق، جز این که منکر عشق است کافر و زندیق، جز این که منکر عشق است کافر و زندیق. مقام آدمی خاکی نهاد دریابند، مقام آدمی خاکی نهاد دریابند، مسافران حرم را خدا دهد توفیق، مسافران حرم را خدا دهد توفیق. من از طریق نپرسم رفیق می جویم، من از طریق نپرسم رفیق می جویم، کی گفتند نخستین رفیق و باز طریق، کی گفتند نخستین رفیق و باز طریق. چنان حکیمی فرنگ، کند تلافی ذوق آن چنان حکیمی فرنگ، فروغی باد فزون تر کند به جام عقیق، فروغی باد فزون تر کند به جام عقیق.
ای به بسری هزار بار نکوتر متاعی به بسری زیدانیشه که دلو را نمی کند تصدیق زیدانیشه که دلو را نمی کند تصدیق پیچ و تابی خیرتگر چه لذتی دیگر است به پیچ و تابی خیرتگر چه لذتی دیگر است یقین ساده دلان به زنوکته های دقیق یقین ساده دلان به زنوکته های دقیق یقین ساده دلان به زنوکته های دقیق آستانه سلطان کنارم گیرم نه کافرم که پرستم خدای به توفیق ز آستانه سلطان